خب اگر دوست دارین توی خونه از این شابلون ها برای خودتون درست بکنین، توی این ویدیو همراه من باشین. سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. همونطور که اول ویدیو بهتون گفتم، امروز میخوام بهتون یاد بدم که چطور شابلون درست بکنین. توی کامنت ها برام خیلی از دوستان نوشته بودن، مخصوصا دوستانی که خارج از ایران هستن، نوشته بودن کاش این شابلون های کالیگرافی اینجا موجود بود و ما میتونستیم استفاده بکنیم. برای همین توی این ویدیو میخوام بهتون یاد بدم با ابزاری که به راحتی میتونین توی خونه برای خودتون موجود بکنین، شابلون های خیلی قشنگی رو برای خودتون درست بکنین. پس با من همراه باشید. خب در مورد ابزار مورد نیازتون بخوام بگم، ما از انواع کاغذهای در دسترس در واقع استفاده میکنیم برای ساختن شابلونمون. بهترین گزینه براتون این کاغذهای حالا به اصطلاح تلقی هستن. این تلق‌ها، اینها گزینه‌های بهتری هستن چون میتونین چندین بار ازشون استفاده کنین، پاک کنین، تمیزشون کنین و یک بار مصرف در واقع نیستن براتون. گزینه بعدی کاغذهای کالک هستن، اگر که خوب مشخص باشه. اینا هم یک بار مصرفن و حالا نهایت یکی دو بار میتونین باهاش کار بکنین و بعد بندازین دور. گزینه بعدی کاغذهای گلاسه هستن، گلاسه ضخیم ترجیحاً، که روی اینا هم میتونین کار بکنین که خیلی بیشتر در دسترسن، ولی خب اینا هم به این صورته که یکی دو بار کار باید بکنین و دیگه بندازین دور، قابل پاک کردن و شستشو نیستن. چیز دیگه که نیاز دارین طرحتون هستش. حالا این طرح رو هم میتونین از توی اینترنت هر چی که دوست دارین پیدا کنین، پرینت بگیرین، میتونین با دستتون بکشین، میتونین حالا بندازین از روش کپی بکنین، به هر سبکی که خودتون دوست دارین. مهم اینه که یه طرح روی کاغذ برای خودتون داشته باشین. چیز دیگه ای که نیاز دارین کاربن هستش. حالا توی یکی از تکنیک‌ها که حالا توی قسمت اجرایی بهتون نشون میدم، بهتره که یه کاربن هم کنار دستتون داشته باشین. یه کاتر نیاز دارین. حالا من از کاتر استفاده میکنم، شما میتونین از تیغ جراحی استفاده بکنین یا هر تیغی که در واقع کار باهاش براتون راحت تره. به مرور زمان دستتون میاد که با چی کار کنین بهتره. من امروز با کاتر کار میکنم. یه چسب کاغذی هم نیاز دارین برای چسبوندن کارتون. بریم برای اجرا. الان میخوام روی مقوای گلاسه بهتون یاد بدم که چطور این کار رو انجام بدین، چون خیلی در دسترس تر هست در واقع مقوای گلاسه. برای انتقال طرحتون روی این مقوا نیاز به کاربن دارین. اول مقواتون رو میذارین، بعد کاربنتون رو روش فیکس میکنین با چسب و بعد طرحتون رو روی کاربن میذارین به این صورت و طرحتون هم با چسب فیکس میکنین. ما اصلا نمیخوایم که این طرح تکون بخوره موقع که داریم روش کار میکنیم. یه نکته رو اینجا بهتون بگم، موقعی که ما میخوایم برش بزنیم طرحمون رو، این نکته رو باید در نظر داشته باشیم. اشکالی مثل اشکال ه که داخلشون هم شکل دیگه‌ای هست، یا مثل ه حالا الان دوتا سوراخ یا حفره یا هرچی بهش میگن هستش، اینو خودتون اول تجسم کنین. ببینین وقتی که این ه رو کامل میخواین برش بزنین و در بیارین، این دوتا هم باهاش در میاد. پس برای اینکه این دوتا در نیاد و باقی بمونه، ما مجبوریم که یه خط اتصالی بین اینها واسه خودمون نگه داریم که از این خط اتصال در واقع برشمون رو بزنیم که بتونیم کاملا این ه رو در بیاریم. حالا توی اجرا بیشتر متوجه میشین که منظورم چیه. الان کاری که میکنم با روان نویس روی این طرحم رو کامل میکشم که توسط کاربن بیفته روی مقوای گلاسم. تا جایی هم که میشه سعی کنین فشار دستتون خوب باشه که کامل طرحتون منتقل بشه. خب به این صورت. حالا الان کاغذ آچارم رو روش برمیدارم ببینم که طرح چجوری روش افتاد. به این صورت شد.
اگر که کامل مشخص باشه، طرح من الان به راحتی روی مقوای کلاسم افتاد. حالا الان میریم برای برش زدن این. توی برش زدن واقعا باید صبور باشین که تمیز در بیادش. مسلما مثل شابلون های بیرون ممکنه خیلی تمیز نشه، ولی اگه خیلی آهسته این کارو بکنین و دقت کنین تمیز و مرتب در میاد. هر جایی هم که مثلا خوب نشد، اضافه اومد و اینا، بعداً میتونین ادیت بکنین و دوباره برش بزنین که تمیزتر بشه. دقیقاً تا اینجا ما برش رو میزنیم که این خط اتصال رو نگه داریم. ببینید من کاغذ رو میچرخونم برای اینکه برشم رو بزنم، برای اینکه برش ها تا جایی که میشه درست در بیاد. حالا در بیاریم ببینیم به چه صورت شد. میبینین الان دیگه شما راحت میتونین چاپتون رو با این بزنین و قشنگ حرف ه رو بهتون میده. به این صورت شد نتیجه نهاییمون روی مقوای گلاسه. خب الان میخوایم با تلق کار بکنیم. کارم رو روی زمینم فیکس کردم با چسب کاغذی. الان تلقم رو روی طرحم فیکس میکنم به این صورت و بعد با روان نویسم شروع میکنم طرحم رو روی تلقم منتقل میکنم و میکشم. به این صورت با روان نویس کل کارتون رو روی تلقتون میکشین. به این صورت حالا تلقم رو کارم برمیدارم که ببینیم به چه صورت شد. میبینید به این صورت، به این صورت. حالا میریم که دقیقا روی خطوط رو برش بزنیم. فقط نکته که در مورد تلق هستش، چون همینطور که میبینین جنس سوری داره، کاتر شما ممکنه که خیلی جاها واقعا از کنترلتون خارج بشه و
در واقع مسیر خارج بشه. برای همین این رو خیلی باید با دقت‌تر و آرومتر روی خطوطتون حرکت بدین که یهویی مثلا دستتون جای دیگه نره و برش رو انجام بده. همونطور که گفتم هر جاش که دیدیم مرتب نشده، منظم نشده، دوباره در آخر یه تمیزی میکنیم. حالا الان مشخص بکنم خیلی نباشه، ولی به این صورت شد. نمیدونم حالا اصلا مشخص هست یا نه، ولی به این صورت شد کار روی تلق ما. چقدر تمیز کاغذ. در مورد کاغذ کالک هم مثل همون تلقمون عمل میکنیم. کاغذ کالکمون رو میذاریم روی طرحمون، منتقل میکنیم طرح رو و بعد شروع میکنیم به برش دادن طرحمون. خب این تا اینجا خروجی نهاییش میشه به این صورت. میبینین چقدر خوب شد. فقط نکته که باید توجه کنین، کاغذ کالک چون نازک هستش خیلی آسیب پذیرتره. ببینین بعضی جاها مال من پاره شد. خیلی باید با صبرتر و آرومتر کاغذ کالک رو برش بزنین که آسیبی بهش وارد نشه. خب من یه بار دیگه خروجی رو بهتون نشون بدم که به چه صورت شد. این از کاغذ کالکمون، این از مقوای گلاسمون، اینم از تلقمون. من خودم بین اینا واقعا تلق رو بیشتر ترجیح میدم، چون به نظرم درصد خطاش پایین تره، ولی باز توی خونه شما هم امتحان کنین، هر کدوم براتون مناسب تر بود با همون اجرا کنین. اینها در نظر داشته باشین که مواردی بود که من توی آتلیه موجود داشتم و فکر میکردم که مناسب شابلون درست کردن هست. اگه شما هم مورد دیگه ای رو احیانا بلد هستین، حتما داخل کامنت ها بنویسین که دوستای دیگه هم استفاده بکنن. خیلی ممنون که ویدیو رو تماشا کردین. ممنون میشم اگه دوست داشتین حتما لایکش کنین، برای دوستاتون بفرستین و کانال منو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی خیلی باشین.